سلام علیکم دوستان عزیز. اینجا آسایشگاه دکتر طاهری. من امروز مکتب بچه ها همینجا آمدن برای جمع آوری گیاه ها. من این 3 برگه جمع کردم. 3 برگه برای مسئله های ششمی در روده استفاده میشه و در خوراک یکمی آسایشگاه دکتر طاهری حتما همین گیاه انداخته می شود. از آن جمله سیاه علف، خوراک، ویشم، کک، همه چیزهای ما طبیعی هست. من در همین یک گوشه زیبا چقدر گیاه ها هست. من این طرف گرد. او بچه این طرف گرد. هر این طرف نون که گرد توی بینیم که در کارکنی هستی یا نه. من مهنت آب و تاب میتید. اخوردید مهنت دوستی یاد گیرن بچه ها با گیاه های یاد گیرن. عالم گلستان میشد. همه جا آباد میشد. همینجا خودشا روزشو میگرزونن. رزق و روزشو میبرد. باش من اینجا مرمرک، شلفی، کسی که دیگه نباشد مرحمت بینید شلفی در داروخانه ها فروخته میشد برای غرغره کردن گلو، برای بلند کردن قابلیت شهوانی مردا استفاده میشد. من این کتایسی که روز میگود این علاقه گل کرد شده است. من بینید من این گل های زیاد اینجا به هست. این طرف ریحان، این طرف پمیدور، این طرفش بلگرسکی. من همین طبیعت به کار میکنید. اشکمتون سیر میکند، میخوروند. همه چیزای طبیعی تا 100 سال عمر دراز میبینید. روز کم و غمه نمیبینید. بیمار نمیشوید. چیزی اساسی که شما طبیعت قطعی همکاری میکنید. طبیعت شما با یاردم میکند، کمک میکند. من این مشخور من اینجا درخت زیلال بربریس. من حاضر این بچه ها همینه چین سادیم. همه کاکو ها. من این سبزی یا بایی سفید دیگه رنگ است. من توت. من بینید حالا هم سری زردالو پوری زردالو هست. مهمان ها میتونید اومده زردالو خورید. خوردنش برای همه استراحت کننده ها اینجا بی پول. مرحمت با آسایشگاه دکتر طاهری، سراغ ناحیه عینی، دیهه پتخین. آسایشگاه دکتر طاهری از شهر دوشنبه 140 کیلومتر، از شهر پنجکین 100 کیلومتر، از شهر خوجند 165 کیلومتر. بهترین گوشه زیبای طبیعت و با قبل رسا رزق و گلوک. سلامت باشید. به همه شما سلامتی عمری دراز آرزو میکنیم. برنامه آسایشگاه 100 سال عمر دیدن و بیمار نشدن است. سلامت باشید.